زمانی که شما ویلا خریدی کرونا وجود نداشت. شما ویلات اینجا محفوظه، نه آب میبره نه سیل میبره نه چه میدونم زلزله میاد، کاری هم باش نداری. با توجه به شیوع برای در این ایام خصوصا مرحوم های اینا همه کرونا ویروس هستن که باید شسته بشن. اینا همینجور، اینا همه متاسفانه کرونا ویروس هستن که